گلای پارچه‌ای امسال توی طراحی لباس خیلی استفاده شده. توی این پست آموزشی قراره که یک مدل از همین گل‌ها رو به شما آموزش بدم. برای درست کردن این گل شما نیاز دارید به این الگو. برای اینکه شما بخواید سایز بزرگتری از این الگو رو داشته باشید، باید هر بار 0.5 سانتیمتر بزرگتر از این الگو رو تهیه بکنید تا بشه 3 سایز. حتی توی 4 سایز هم میتونید این الگو رو برای خودتون آماده بکنید. من فقط یه دونه از سایز کوچیکش براتون اندازه ها رو نوشتم. انتقالش میدین روی حریر. پارچه‌ای که من انتخاب کردم برای کار حریر سیدانه. من چند لاش کردم و انتقالش دادم الگو رو روی حریر. حالا با قیچی دور اون رو خارج میکنم. انتقال طرحتون با خودکار حرارتی باشه. یه حوله میذارید زیر دستتون. گلبرگ‌ها رو از همدیگه جدا میکنید. از هر گلبرگ و منظورم از هر سایز شما میتونید تا 10 تا دونه برش بزنید. اگه خواستید گلبرگ بیشتری داشته باشید میتونید تا 15 تا هم پیش برید. دور تا دور گلبرگ رو شما با شعله فندک یا شعله شمعی که سیاه نکنه حالت بدید. خیلی کم جمع بشه. برای برگ میتونید که توی سایزهای مختلف اون رو آماده بکنید. من یه چیزی حدود 5 سانتی متر، بلندی اون حدود 11 سانتی متره که این اندازه برای برگ قابل تغییره. اینم دورشو سریع شعله میکشم. و بریم برای اتو کردن. همه گلبرگ‌ها یه جور اتو میشه. از سمت داخل یا از سمت پشت فرقی نمیکنه چون ما از هر دو سمت رو باید اتو بزنیم. از چاقو، پشت چاقو میتونید استفاده بکنید به صورتی که اون رو روی شعله اجاق گازتون میگیرید و شروع میکنید به زدن خط. همه خطوط باید انتهای اون برسه به این قسمت. البته ما 3 سانتی متر بیشتر رو حالت خط بهش نمیندازیم. من از این اتو استفاده میکنم برای خط انداختن. یه حوله زیر دستمه و شروع میکنم به خط انداختن. حالت انشعاب بهش میدم و به صورت هم مرکز اگه بخوام ادامه بدم باید برسه به اینجا. برعکسش کردم و ما بین اون قسمتی که اتو نخورده بود دوباره خط میزنم. همه گلبرگ‌ها به یک صورت اتو میشه. برای خط انداختن برگ رو کاملا روی حوله بازش میکنید و یه خط میندازید وسطش. برعکسش بکنید. و حالا بیاین و دو سمت اون رو خط بندازید. این اتوی شما باید متصل باشه به دیمر که موقع خط انداختن اون رو نسوزونه و یا میتونید که یه لیوان آب کنار دستتون بذارید و سر اتو رو فقط این ناحیهش رو بزنید داخل یک لیوان آب بینه تا حرارت کنترل بشه. من برش گردوندم و ما بین خطوطی رو که زده بودم رو دوباره اتو میزنم. دقت بکنید اتوی من فرم هلالی شکل داره. همه خطوط رو میزنیم. سریع این کارو بکنید. باز برش گردونید اگه نیاز بود و اون طرف رو بازم اتو بزنید. آخر سر یک بار دیگه خط مرکز رو میزنم و دستتون رو اینجا قرار بدین و نگهش دارین تا سر برگ کاملا فرم بگیره. پشت این رو من باید بردارم و چسب بزنم و سیم بهش بزنم. سیمی که اینجا استفاده میشه
سیم شماره 5 و یا سیم شماره 7. هر چقدر برگ شما بزرگتر باشه باید سیمتون رو قوی تر بکنید. توسط چسب‌های مختلفی که توی بازار هست این کار رو انجام بدین. چسب حرارتی میتونه انجام بشه و انواع و اقسام چسب‌هایی که به صورت مایع و بیرنگ هست. اینو چسب بزنید، آماده داشته باشید و به این صورت آماده این برای وصل برگ‌ها در آینده. برای پرچم گل من حدود 12-13 تا دونه مروارید شماره 6 رو فرستادم داخل سیم شماره 3. 20 سانت اون رو رها بکنید و شروع بکنید به اولین مروارید که داخل کردید. حدود 2 سانتی متر که اون رو پیچیدید مشترک کردین، دو تا سیم رو با هم دیگه دور بیاین، 2 سانتی متر فاصله بدین و دوباره این سیم رو به هم دیگه پیچ بدین. یه مقدار کوتاه بلند بشه اشکالی نداره. ما تمام این تعداد مرواریدمون رو به همین صورت کنار هم دیگه متحد میکنیم. این سیم بلندمون رو حالا رد میکنیم از داخل همه سیم هایی که پیچیده بودیم و کاملا یکسانش میکنیم، پیچیده به هم میکنیم که از هم دیگه باز نشه. اضافه سیم رو دیگه من میتونم ببرم. اگه خواستین ساقه قوی داشته باشه میایم و از یه سیم قوی تر مثل سیم شماره 5 یا 7 استفاده میکنیم و از روی همه اونها عبور میدیم. گلبرگ‌ها آماده است و باید مونتاژ رو انجام بدیم. پایین همه گلبرگ‌های کوچیک رو من چسب میزنم. یه مقدار باید سرعت عملتون بالا باشه. همه گلبرگ‌ها به سمت داخل. از سایز کوچیک شروع کردم. ردیف اول با 3 تا گلبرگ شروع میکنم. حالت کاسه‌ای گلبرگ به سمت داخله. اگه شما میخواین بیشتر از این گل‌ها یاد بگیرین و متنوع‌تر میتونید به کلاس‌های مجازی ما گل‌های پارچه‌ای و گل‌های مخملی مراجعه بکنید. همینطور برای پیشرفته تر شدن کارتون میتونید گل‌های روسی رو با ثبت نامش رو انجام بدید. همه گلبرگ‌های سایز کوچیک رو من مونتاژ کردم. همگی به سمت داخل. سایز بعدی رو قرار میدم روی میز کار و چسب میزنم. باز این گلبرگ‌ها هم رو به سمت داخل چسب میخوره. همه گلبرگ‌ها یکسان و در یه حد قرار دارن. میتونه مرکز گل شما یه مقداری حتی پایین تر قرار بگیره. هر موقع که خواستید گلتون خودش رو بازتر نشون بده، گلبرگ‌ها رو به سمت پشت باید چسب بزنید. این گل کاملا قابل شستشو هست. یه تعدادی از گلبرگ‌های سایز دوم رو دیگه برمیگردونم. و از اینجا به بعد تمامی گلبرگ‌ها به همین صورت مونتاژ میشه. یعنی از سمت پشت طوری که گل خودش رو در حین باز شدن نشون بده.
احتمالاً موقعی که در حال سوزوندن لبه های گلبرگ هستید، اگه دیدید که یه مقداری سیاهی داره لبه گلبرگ ها، حتما با قیچی اون رو خارج بکنید. بریم سراغ آخرین سایزمون. نکته‌ای که برای آخرین سایز داریم این هست که چون این گلبرگ ها بزرگه، شما به این صورت اون رو چسب بزنید، یه پیلی خیلی کوچیک بهش بدید و حالا دیگه اینجا رو چسب میزنیم و وصلش میکنیم به زیر بقیه گلبرگ ها. تا انتهای گلبرگ ها به همین صورت شما میتونید مونتاژ رو ادامه بدین و در نهایت برگ های خودتون رو زیر اون قرار بدین و توسط نوار کاترین همه رو با هم دیگه یکسان بکنید.